در انقل پدر بابای ما میشوه امروز چه بخواه خدمت کرده سی بعض نامردار ای کار گریختن. همکسبان و طبیبان مشفق و مهربان، راستی همین قدم شما باشد، همین قدم شما را من بوسه کنم. هزار رحمت به طبیبان در این روز سختی، در این روز وزبینی همراه خلق هستند. همین پای شما بالای سر ما. هزار رحمت به دکتران وحدت، دکتران حصار، طبیبان استقلال، طبیبان یکم سویتسکی، طبیبان کلاب شهر، طبیبان تمام جمهوری، کسانی که امروز با خلق همراه هستند، در کمک خلق هستند. هزار رحمت به شما و به آن طبیبانی که امروز خلق به آنها محتاجند، با بانه های گریختن. امروز روزی سختی در همراه خلق نیستن، گریختن با بهانه های در هر یک کنج بجا شدن. باور که من شرم می آید. در روزهای تینجی این خلق برای شما در کار بود، برای شما این خلق در کار بود. امروز روزی سختی آمده خلق، شما هر جا گریختین رفتین. این عیب نیست، این شرم نیست. با کدام وجدان امروز خلق با این فرمای ما احتیاج دارد نکتد گریخته در کیم جا بجایی. برای چی نمیستی امروز بیای در قطار ما بستی به این خلق کمک کنی؟ برای چی؟ او کندک سینه میزدی او کجاشی؟ نه تنها در بیمارخانه ما، در بگوش ما میرسد که در تمام بیمارخانه ها بعضی نفرها ترسیده گریختن. این کاری طبیب نیست. دکتر انقلاب ممکن است ایجاد اینا فلشه موسفه نفقخر 4 شبانه روزی پیش نبیره ها فرزندا خونه نرفته. نفقخر این عیب نیست که دکتران جوان از کار میترسن. این عیب نیست. روزدار است، روزدار. ایمونیتت میگه پس باشه میگریزن. ایمونیتت این سفید پس نیسته. امروز در بر ما جوانان همین سفید چخته. 4 شبانه روزی در 4 شبانه روز 8 ساعت خواب کرده. در 96 ساعت کاری 8 ساعت خواب کرده. 8 ساعت 88 ساعت دیگر همین آدم چه به خلق ملت خدمت کرده. چه خیلی جوان مردم دیگر چی بگم من نکنم. همین دکتر همین کسکل همین اچکی تو بکش، همین مردم قهرمان خود چه ببینم، رنگ دیگر ها بزیلو نگریزم. بکش نکنم. بکش این موسفید نفقخر اینم امروز نفقخر کار کسه جوانا ای کار گریختن. جوانا اینم مرحمت، اینم نفقخر. دکتر ما در خلق خدمت میکنیم. انشاءالله با خواهش الله همه سختی و همه چیز رو میگیم. ما باور داریم که دیگه توان همچون من به خلق خدمت میکنیم. ما در خدمت خلق. سلامت باشید. من شما را بگردم رحمت کلام با یک چی گونم آخوی
در امغل پدر بابای ما میشوه. امروز چه به خلق خدمت کرده سی بعضی نامردا ای کار گریختن. تو میای روزی دیگر همه تینجی میشوه انشاءالله، همه تینجی میشه. تو روزی دیگر میای من سوال میتونم در این روزی سختی تو در کجا بودی؟ با کدام روح بر روی من نگاه میکنی؟ چی جواب میگوی؟ چی جواب میگوی؟ من گریختم. این برای طبیب عیب است. مردم تاجیکستان گفتم که من روز اول در خدمت شما بودم و دیگران بودن. امروز بعضی طبیب های ما خدمتی صافدلانه کردن. امروز در بستر بیماری هستن بعضیشون و آنها شفای کامل، شفای عاجل. میگم رحمت به آن طبیبایی که امروز خیلی با طبیب بلند در بسترش لگن. هزار رحمت برای خدمت های شما. این سخن های ما به شما سخت نرسید، به شما تماما علاقمندی ندارد. اون به آنهای علاقمندی دارد که آنها خودشون میدونن. از خلق التماس میکنیم، خواهش میکنیم که در جای جمعیتی نقاب بندن، به نقاب نگردن. التماس میکنیم خدا نگهبانتون. ما با شما هر قدر که میتونیم از زورمون میرسه به شما خدمت میکنیم. رحمتی کلام خدا نگهبانتون. ما شما را دوست میداریم مردم، ما شما را دوست میداریم. ما هم پدر داریم، مادر داریم، ما هم فرزند داریم. ما شما را به مانند پدر و مادر، به مانند فرزند من همین خیر میدونم. من دیگران را همین خیر میدونم. خدا نگهبانتون.